سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط، با هر نژاد و قومیت و در هر کجای این کره زیبا که زندگی می کنید. دکتر جاوید هستم و میخوام در این ویدیو در مورد راهکارهای مقدماتی برای اکثر بیماری ها که به ما مراجعه میکنن اینها رو صحبت بکنم، چون همه فکر میکنن برای درمان بایستی یه چیزی بخورن، در صورتی که اولین توصیه ما به همه بیماران نخوردنی هاست و این مواد رو ما اسمشو گذاشتیم مواد ممنوعه برای درمان تمام بیماری ها، حداقل به مدت 1 ماه. بسیار مطالب مهمی در این ویدیو خواهیم داشت. عزیزان دلم، بیش از 15 سال طبابت بنده، بیش از 50,000 ویزیتی که انجام دادم، با تمام این تجربیاتم به این جمع‌بندی رسیدم که میخوام در این ویدیوی 10-15 دقیقه‌ای خدمت شما ارائه کنم مطالب رو که همه طرز تفکرشون رو باید اصلاح بکنن نسبت به درمان بیماری ها. اولا برای درمان اینجوری نیست که حتما نیاز به دارو باشه و قبل از دارو ما توصیه‌مون اینه که اول اغذیه بعد بالادویه، یعنی اول با غذا بعد با دوا. این اصل کلی هست برای درمان همه بیماری ها. شمایی که سردرد هستین و سالها میگرن دارید، شمایی که دیابت دارید و همیشه نگران قند خونتون هستید، شمایی که فشار خون دارید و فکر میکنید که باید هر شب دارو مصرف بکنید، و شماهایی که کمردرد، پادرد، قلبتون مشکل داره، کبد چرب دارید، چرا فکر میکنید که بایستی دارو خورد؟ آیا بهتر نیست تجربیات ما رو استفاده بکنید؟ مدت کوتاهی اینا رو استفاده بفرمایید. اگر شما بهبود پیدا نکردید، برگردید به سراغ روش‌های دارویی، چه داروهای گیاهی و چه داروهای شیمیایی. من توصیه‌ام به شما اینه که اول با این روشی که خدمت شما میگم شروع بکنید. روش ما اول پرهیزه. وقتی پرهیز میکنیم از چی؟ از برنامه‌های غذایی که داشتیم، مواد غذایی که ما اسمشو گذاشتیم غذاهای ممنوعه. اینا رو یه مدتی مصرف نفرمایید، 1 ماه. من خواهش که دارم، چون این ویدیو میخوام تعداد زیادی از مواد رو بگم و اینها علتهاش رو همکاران ما توضیح دادن، مثل سرکار خانم فرشته اسفیدانی که میتونید مراجعه کنید، تک تک این مواد رو بهش اشاره کردن که چرا مثلا چای سیاه رو نخوریم، چرا لبنیات، چرا، اینها رو توضیح دادن. من فقط تیتر اینها رو میگم خدمت شما با یک جایگزین و مختصری توضیح و مفصلش رو شما هم میتونید مقالات علمی رو مطالعه بکنید. در این خصوص مطالب بسیار و مقالات بسیاری هست و در واقع در این ویدیو ما میپردازیم به اصول کلی و سرفصل‌های کلی ممنوعات غذایی که متداول شده و مد شده و اکثر مردم دارن استفاده میکنن. عزیزانی که در واتساپ دارن با ما چت میکنن، عزیزانی که با تیم پشتیبان ما در ارتباط هستند در عمان و به مشاورین ما مراجعه میکنن در ایران، چه به صورت حضوری چه به صورت مجازی، همه اینها رو ما توصیه میکنیم 1 ماه این موادی رو که میگیم مصرف نفرمایید. 1 چای سبز و سیاه. چرا؟ به دلایل بسیار زیاد که حداقلش اینه که 65 تا بیماری ایجاد میکنه و زمانی که شما از تجربه ما استفاده کردید متوجه میشید بعد از 1 ماه میتونید که خیلی از مشکلاتی که داشتید کم رنگ میشه در وجود شما. بنابراین توصیه‌مون اینه که به تجربه من اعتماد بکنید. تجربه پدر علم هست. گرچه مقالات علمی بسیار زیادی هم هست که چای یک نوشیدنی روزانه نیست و شما نمیتونید هر روز مصرف بکنید به عنوان دارو. چرا؟ چای سبز و سیاه 1 میتونید اینو با روش‌های خودش ترک بکنید، یعنی یک دفعه اگه کسانی سردرد میشن میتونید کم رنگ کنید، رنگشو آرام آرام رو شیب ملایم بیارن به آب جوش برسونن، دمنوش‌های مختلف و متعددی استفاده بکنن. به جای چای سیاه
میتونید از انواع مختلف دمنوش‌های متعددی که در طبیعت هست استفاده بفرمایید بر اساس نیازتون. یه مطالعه خیلی کوچیک به شما میگه که مثلا برای اعصاب به لیمو بهار نارنج، معدتون مشکل داره نعنا، اگر زانو درد پا درد هستید دارچین، اگر مشکل فشار خون دارید از چای ترش، از لیمو امانی، از گلگاو زبان میتونید استفاده بفرمایید. دمنوش‌های متعدد. و اگر میخواید یه دمنوش عمومی استفاده بکنید، چای سیب که از میوه سیب به دست میاد. سیب رو خشک میکنن، تفتش میدن، رنده میکنن، سیب رو رنده میکنن، خشک میکنن، تفتش میدن و بعد اون سیب رنده شده تفت خورده وقتی دم میکنید دقیقاً رنگ قرمز میشه. بسیار جالبه و بهترین جایگزین برای چای سیاه که این محصول رو میتونید در سایت هم ببینید. محصولات سالم رو در سایت دکتر گرین لایف میتونید تهیه بفرمایید و ارسال دارن دوستان به سر تا سر جهان. 2 قهوه به عنوان یک دارو ما قبول داریم، خواصی درش هست. تمام گیاهان و تمام آنچه که در طبیعت وجود داره همه اثرات دارویی و درمانی دارند، حتی زهر مار. از زهر مار دارو درست میکنن برای خیلی از بیماری ها، حتی نیش زنبور، برگ درختان، ریشه درختان، همه چی. اون ما هستیم که انتخاب بکنیم چه میزان از این مواد رو استفاده بکنیم و بیاریم در برنامه غذایی روزانه خودمون. عزیزان، موادی که میگیم بی چون و چرا 1 ماه استفاده نکنید. یادداشت بفرمایید مشکلاتی که دارید، چون الان اکثرا ترکیبی هستن، یعنی بیماری های متعددی رو دارن. بیماریاتون رو یادداشت بکنید: سردرد، کسالت، پادرد، خصوصا زانو درد و کبد چرب و بیماری های مختلفی که دارید، عوارضی که دارید یادداشت بفرمایید. بعد از استفاده نکردن 1 ماه این مواد که هیچ هزینه‌ای برای شما نداره، فقط استفاده نکنید و جایگزین کنید با مواد سالمتر. بعد از 1 ماه شما اینا رو تیک بزنید: این رفت شد، این رفت شد، این کم شد، این 50% خوب شد. این تجربه ما بعد از 50,000 نفر ویزیتی که انجام دادیم نشون میده که نصف بیماری ها، 50% بیماری های ساده، بیماری هایی که اسم شما گذاشتین بیماری های ساده، اینها از بین میرن، که البته خیلی ها اینها رو ساده نمیدونند. قند و شکر سفید و شیرینیجات و هر ماده‌ای که درش قند و شکر سفید هست. بسیار بسیار مقالات زیادی هست که قند و شکر سفید باعث بیماری میشه، در روده تولید الکل میکنه و کسانی که بچه‌هاشون عصبی هستن یا خودشون زود از کوره در میرن یا سردرد هستن یا بیماری‌های متعددی دارن، قند و شکر رو که حذف میکنن میبینن که اتفاقات بسیار جالبی در تنشون میفته. فقط 1 ماه. به جای قند و شکر از شیرینیجات طبیعی استفاده بفرمایید. عزیزان، قند نیست، هر قندی شبیه هم نیست. قند شکر با قند عسل فرق میکنه، با انجیر فرق میکنه، با خرما، توت خشک و قندهای طبیعی رو جایگزین کنید به جای قند و شکر صنعتی که امروزه عامل خیلی از بیماری هاست. نمک تصفیه شده، نمکی که الان توی فروشگاه ها هست تحت عنوان نمک یوددار، همون نمکی وقتی میخورید ورم میکنید فشارتون تغییر میکنه. این نمک رو حذف بفرمایید و جایگزین کنید با نمک های ارگانیک، با نمک های سنگی که از معادن به دست میان، نمک آبی، نمک صورتی و واقعا محشرن، نمک های که از دل طبیعت استحصال میشن، از نمک های دریایی که از مناطق تمیز و بهداشتی استحصال میشن. اینها رو استفاده بفرمایید. ممنوع بعدی عزیزان، روغن‌های صنعتی جزو مواد غذایی خطرناک هست که الان متاسفانه شرکت‌ها و صنایع غذایی ما گرفتار سودمحوری شدن و به فکر سلامتی من و شما نیستند. خودمون باید بریم سراغ مواد غذایی با کیفیت. اونایی که وضع مالی ضعیفتری دارن میگن مثلا روغن زیتون گرون هست یا فلان، کم استفاده بکنید ولی خوب استفاده بکنید. روغن‌هایی که تحت عنوان روغن بدون کلسترول هست که داخلش پالم هست، روغن‌هایی که صنعتی هست و از پارافین به دست میاد، اینها بخشش حتی در واقع اصلا خوراکی نیست از منظر
حکما و اطباء. بهترین روغن جایگزین کنید با روغن زیتون، کنجد و روغن حیوانی. اگر فعالیت بدنی دارید هیچ مشکلی نداره، بسیار عالی هست. ممنوع بعدی لبنیات هست. عزیزان، لبنیاتی که در شهرها داره توزیع میشه، در سوپرها و هایپرها، این لبنیات ما به شدت این رو منع میکنیم. این رو مصرف نفرمایید، چه پنیرش، چه ماست، چه دوغ، چه شیر. اینها هیچ کدوم مورد تایید نیستن، ضمن اینکه اینها مشکلات متعددی هم برای شما ایجاد خواهند کرد. فقط 1 ماه استفاده نکنید، خودتون آثار بهبودی رو خواهید دید. مفصله، نه کلسیم بدنتون تامین میشه، نه جلوگیری میکنه از پوکی استخوان و واقعا فقط یک سردی به تن میده. بماند که چقدر مواد مضر داخل اینها وجود داره، از در واقع اون سم آلفا توکسینی که در خوراک دامها هست، از فرمالینی که در لبنیات استفاده میشه به عنوان مواد ضد عفونی کننده و مواد نگهدارنده‌ای که استفاده میشه، موادی هست که مثل مواد ضد عفونی کننده که به عنوان وایتکس شما استفاده می‌فرمایید، در شوینده ها اینها رو به شکل رقیق شده شو در لبنیات الان دارن صنایع در واقع غذایی استفاده میکنن و ما توصیه نمی‌کنیم که از این مواد غذایی استفاده بفرمایید. اگر به طبیعت رفتید، به روستاها رفتید، حیواناتی رو دیدید که دارن از علوفه ها تغذیه میکنن و حیواناتی که حتی دستکاری ژنتیک نشدن، که چه بهتر. حالا اگر این قسمت رو هم فاکتور بگیریم، از تغذیه حیوان اگر از مواد طبیعی بود، بلا اشکال شما میتونید از لبنیاتش استفاده بفرمایید. برای جایگزین کلسیم هم اصلا نگران نباشید. در ویدیوی پوکی استخوان ها رو مفصل شرح دادیم که شما میتونید چه موادی استفاده بکنید که کلسیم بدنتون تأمین بشه. بادام، انجیر، تخم شربتی، گیاهان متعددی هستن که کلسیم فراوانی دارن. اگه خواستید فرآورده حیوانی هم استفاده بکنید، گفتم آبگوشت با دنده بذارید بپزه 7-8 ساعت، کلسیم داخل اون دنده ها وارد آبگوشت میشه و کسانی که فعالیت بدنی دارن میتونن استفاده بفرمایید هفته 1-2 بار. ممنوع بعدی گوشت مرغ. مرغ‌های شهری، مرغ‌هایی که در سفید هستن، مرغ‌هایی که دستکاری ژنتیک شدن و در مرغداری‌ها امروز به صورت صنعتی پرورش پیدا می‌کنن، اینها بدنهاشون سرشار از اسید لاکتیکه و وقتی که حالا بماند چه مواد غذایی بهشون میدن، چه استفاده های، چه داروها، چه آنتی بیوتیک هایی که استفاده میکنن، اونها بماند. یکی از کارهایی هم که باب شده در مرغداری ها، مثلا تایمر دارن، شب نمیذارن مرغ بخوابه، نصف شب برقا روشن میشه، دوباره مرغ میخوره که زودتر در واقع وزن بگیره و وقتی که این اتفاق میفته بدنهاشون پر اسید میشه. مواد بسیار مضری در بدن مرغ هست که شما اگر در رژیم غذایی خودتون به صورت مرتب مرغ مصرف بکنید، قطعا بعد از این مدتی پرخاشگر میشید، بهانه‌جو میشید، سردردهای میگرنی میاد سراغتون و زانودرد و کمردرد. اینها دوستان تجربه شده هست. فقط 1 ماه مصرف نکنید. من خواهشی که دارم از شما، کامنت میاد میدید، خیلی خوشحال میشیم. اسم شهراتون هم بنویسین، از کدوم ایالت، کدوم شهر هستین. خیلی حس خوبی به ما میده، لطف میکنید. باز اون چیزی که خیلی حس بهتری به ما میده و ما رو پر انرژی میکنه در ادامه کارمون در این چنل ها، اینه که شما رعایت کردین و نتیجه گرفتید و من با تأکید خدمت شما میگم، چون من از سایت ها و از خدمت شما عرض کنم اینترنت و اینها که مطالب رو کپی کنم و بیارم اینجا خدمت شما بگم، به عنوان دانستنی ها خوبه شما از چنل های مختلف استفاده بفرمایید، ولی این چنل متفاوت عزیزان. چنل تجربیات بیش از 15 سال و بیش از 50,000 نفر ویزیت هست که بنده در ایران و در سایر کشورها داشتم و وقتی که مردم اینها رو رعایت میکنن به شکل باور نکردنی میان میگن ما دارو مصرف نکردیم ولی نمیدونیم رفع شد مشکلاتمون. و فقط با نخوردن و با پرهیز و جایگزین کردن این مواد با مواد غذایی سالمتر، بهبودی های بسیار خوبی به سراغ شما خواهند اومد. حتما تست کنید، حتی به مدت 2 هفته، حتی آثارش رو میبینید، ولی سعی کنید ادامه بدید تا 1 ماه.
ممنوع بعدی عزیزان فست فود ها هستند. غذاهای سرخ شده، خصوصا برای کسانی که زمینه آلرژی دارن، یعنی ژنتیکن اینها بیسشون تو اقوام و فامیلشون در واقع آلرژی زیاد هست و دچار آلرژی های فصلی میشن. به محض اینکه غذاهای سرخ شده رو حذف میکنن و غذا رو به صورت آبپز و بخارپز استفاده میکنن، به شکل معجزه‌آسایی میبینن که آلرژیشون برطرف شد. حتما تست کنید. کسانی که سالهای سال آلرژی داشتن با همین نسخه، با همین ویدیو، رعایت کردن همین ویدیو، من قول میدم به شما حداقل 50% بهبودی حاصل خواهد شد. حداقل بعضی‌ها تا 100% بهبودی براشون حاصل خواهد شد فقط با رعایت کردن همین ویدیو. ببخشید یه مقداری طولانی میشه، مجبورم یه مقداری در واقع با تاکید بیشتری بعضی‌ها رو توضیح بدم خدمتتون. عزیزان دل، ممنوع بعدی غذاهای فریز شده هست. وقتی غذا رو فریز میکنید، خصوصا غذاهای گیاهی رو، سلول‌ها دچار لیز میشن، یعنی تجزیه میشن، میترکن. مواد مفید سلول‌ها در واقع دچار دگرگونی میشه و غذا رو الان در هر جایی که شما هستید میتونید غذای گیاهی رو به صورت تازه استفاده بکنید. غذای فریز شده به جز چند مورد، حالا نان رو مشکلی نداره و گوشت هم خیلی مشکلی نداره ولی تازهش بهتره، بقیه غذاهای گیاهی رو حتما تازه استفاده بفرمایید. ممنوع بعدی ما که خیلی مهم هست، آب کلردار. آبی که درش مواد نگهدارنده استفاده میکنند. آبهایی که در لوله کشی های شهری داره در واقع تزریق میشه توی منازل، اینها مجبورن به خاطر پیشگیری از بیماری های مختلف از مواد ضد عفونی کننده قوی استفاده بکنن. عزیزان آب رو سعی بفرمایید آب چشمه، آبهای معدنی که مواد ضد عفونی کننده و کلر نداره استفاده بفرمایید. خیلی ها دچار مشکلات گوارشی، نفخ، دچار سفیدی موی زودرس هستن. اینها وقتی که آب رو رعایت میکنن میبینن که گوارششون بهتر شد. خصوصا کسانی که در فامیلشون زمینه بیماری های گوارشی زیاد هست، اینها آب رو اصلاح بکنن. آب بسیار بسیار مهم و حیاتیه و جزو اون موادی هستش که 70% بدن ما رو تشکیل میده و ارزش رو داره برای آب یه مقدار انرژی بذاریم برای پیدا کردن یه آب خیلی با کیفیت. ممنوع بعدی ما محصولات و مواد گیاهی هست که تراریخته هستند. مواد غذایی که در واقع تراریخته هستند مثل ذرت، سویا، اینها استفاده کردن کمش مشکلی نداره، ولی وقتی که در جیره غذایی قرار میگیره در رژیم‌های غذایی به صورت طولانی مدت، قطعاً شما رو دچار مشکل خواهد کرد. بنابراین توصیه میکنیم که اینها رو هم بذارید جزو این موادی ممنوعه. ماده بعدی شراب هست. شراب من کاری به جنبه‌های دیگه ندارم، از زاویه یک طبیب نگاه میکنم. بله درش فوایدی هست و یک سری خواصی داره، یک سری مزایایی داره، ولی وقتی معایبش رو در کنار مزایا میذاریم میبینیم معایب میچربه و معایب خیلی بیشتر هست. بنابراین برای یک زندگی سالم توصیه ما این هستش که ما مزاجمون رو متعادل بکنیم. وقتی مزاج متعادل بشه، از اون سردی بیاد بیرون، چون خیلی ها به خاطر در واقع اون هیجانی که ایجاد میکنه و اون حالتهای گرمی بخشی که ایجاد میکنه در مغز این رو استفاده میکنن. اینو میشه با مواد طبیعی هم جبران کرد و به این سمت رفت. بنابراین این هم جزو مواد ممنوعه یک ماهه همه عزیزانی باشه که میخوان وارد مرحله درمانی خودشون بشن. عزیزان درمان یک دفعه و با مصرف یک دارو و یک شبه اتفاق نمیفته. سبک دکتر جاوید سبک آرام آرام به سمت سلامتی رفتن هست. همونطور که ما آرام آرام بیمار میشیم باید دوره درمانی طی بکنیم. توقع نداشته باشیم برای فشار خون یک دارو گیاهی بگیرید بخورید و درمان بشید یا یه دارو شیمیایی. اینا درمان نمیکنن، اینا بیشتر بیزینس درست کردن و میخوان در واقع دارو فروشی بکنن. با اصلاح تغذیه، با نخوردن بریم سراغ درمان، نه با خوردن. ممنوع بعدی عطر و ادکلن های شیمیایی هست. عزیزان عطر و ادکلن هایی که الان در بازار هست،
اینها هیچ کدوم سازگار با سیستم طبیعی و ارگانیک بدن نیست و اینها خیلی سریع از طریق مخاط بینی وارد گردش خون میشن و بلافاصله روی مغز تأثیر میذارن. خیلی از آلرژی ها به خاطر عطر و ادکلن های شیمیایی هست. خیلی از تنگی نفس ها و خیلی از موارد و عوارضی که هنوز هم شاید مشخص نباشه. عوارض عطر و ادکلن های شیمیایی در بعضی مواقع تولید خلط فاسد در بدن هست که این خودش میتونه بیماری های مختلفی ایجاد بکنه و من بیماری داشتم که یک حساسیت خیلی خاص و ویژه‌ای داشت که بعد از بررسی های خیلی زیاد ما به این نتیجه رسیدیم که این به خاطر ادکلنی بود که استفاده میکرد. طوری شده بود که چشمش ضعیف شده بود و پشت چشمش یک در واقع توده سودوتومور یا تومور کاذب ایجاد شده بود و بعد از بررسی ها و چندین هفته تحقیق و بررسی و آزمون و خطا ما متوجه شدیم که به خاطر این ادکلنی که جدید داره استفاده میکنه در واقع این حالت رو ایجاد کرده و در این مورد هم بهتره به عطرهای طبیعی و ارگانیک مراجعه بکنید و ادکلن رو در دوره درمانی خودتون حذف بفرمایید، حداقل برای 1 ماه. البته عزیزان، این ممنوعاتی که گفتم خدمت شما قصد استرس دادن به شما رو ندارم. اینها رو اگر کم استفاده بکنید خیلی مشکلی برای شما به وجود نمیاد. منظور از ممنوعات اینه که در واقع هر روز استفاده نشه، به عنوان غذای یومیه و روزانه استفاده نشه و اگر شما هفته 1 بار، 2 هفته 1 بار، ماهی 1 بار استفاده بکنید برای سلامتی شما مسئله‌ای رو به وجود نخواهد آورد. ولی وقتی که بخواید دوره درمان رو شروع بکنید فقط 1 ماه این ممنوعات رو کامل حذف بفرمایید. وقتی کامل حذف کنید بعد از 1 ماه اتفاقات بسیار بسیار خوبی میفته و تمام اینها رو ما تست کردیم. عزیزان، مطالبی که خدمت شما میگیم نتیجه تجربیات بنده هست و کپی پیست از سایت ها و اینترنت و اینها نیست. کافیه 1 ماه استفاده نفرمایید و نتایج فوق‌العاده و شگفت انگیزی ببینید از این حذف این مواد غذایی ممنوعه. خیلی دوستتون دارم و توصیه من به شما اینه که اطلاعات خودتون رو ببرید بالا. به سایت دکتر گرینلایف مراجعه بفرمایید. دوستانی که میخوان ویزیت بشن به تلفنی که میذارن در واتساپ هست، فقط میتونید پیام بدید، وقت بگیرید. ما در عمان تورهای سلامتی گذاشتیم، عزیزانی که تمایل دارن هم تفریح بکنن و هم از مزایای ویزیت ما استفاده بکنن که کاملا رایگان هم هست. ما از ابتدایی که شروع کردیم تا همین لحظه 1 ریال بابت ویزیت هامون نگرفتیم و نخواهیم گرفت. تورهای سلامت رو میتونید به همون تلفنی که در دیسکریپشن میذارن مراجعه بفرمایید و با دفتر ما و تیم پشتیبانی ما هماهنگ بفرمایید. هم یه سفر تفریحی به عمان میتونید داشته باشید با خانواده و جاهای دیدنی زیبایی داره و میتونید از سواحلش استفاده بکنید و چند روزی در خدمت شما هستیم. شاد و سالم و موفق باشید. خدا نگهدار.